فهرست 10 تا امپراتوری بزرگ تاریخ رو که نگاه بکنیم یکیش حتما هست که غافلگیرمون میکنه. اسمش برامون خیلی آشناست ولی عمرن فکر نمیکنیم تو این لیسته باشه. این ویدیو درباره امپراتوری امویانه. بزرگترین امپراتوری عربی تاریخ، بزرگتر از بزرگترین امپراتوری روم، مرکزش در دمشق ولی حکومت میکرد بر سرزمینی از پاکستان امروز تا اسپانیا و پرتغال. حکومتی که ما احتمالاً بیشتر از راه کتاب دینی و مدرسه و روزخون مسجد و اینا باهاش آشناییم تا مثلا کتاب تاریخی. و شاید الان وقت مناسبی باشه که یک نگاهی بهش بندازیم ببینیم که اینا در نگاه تاریخی کی بودن، کجا بودن و دقیقاً چه کار کردن. این بار با زوم اوت هم باید شروع کنیم. از اول اصلا باید تصویر بزرگ رو ببینیم کجای تاریخ هستیم. برخلاف بیشتر مواقع که ما جزئیات رو نمیدونیم و مثلا حتی اسم پادشاه ها و شهرها و اتفاقات و اینا برامون غریبه هستن، این بار از قضا برعکس جزئیات قصه رو خیلی توش بودیم. اون چیزی که من خودم هیچ وقت نداشتم این تصویر بزرگی است، چون مثلا بالاخره عاشورا و کربلا و اینا داستان درگیری امامان شیعه است با یزید که خلیفه همین امپراتوری امویان دیگه. یعنی جنگ کربلا، قیام یک گروهی از مسلماناست علیه یزیدی که جای پدرش شده خلیفه، امپراتوری اموی. جزئیات اینو ما زیاد شنیدیم، اما خب این اصلا کجای تاریخه؟ تو چه دنیایی داریم حرف میزنیم؟ اینو من درست تصویری ازش نداشتم، مخصوصا که این سال و قرن و ایناش رو هم همیشه به قمری شنیدیم. اسما هم که خب عربیه، اصلا انگار وصل نیست به تاریخ دنیا، انگار این یه داستان دیگه یه جای دیگه اتفاق افتاده. تاریخ دنیا هم به شکل تاریخ که بهش نگاه می‌کنیم یه جای دیگه اتفاق افتاده، در حالی که اینطوری نیست دیگه. طبیعتا اینم بخشی از تاریخه و می‌خوایم یکم تلاش کنیم که این رو وصلش کنیم، اینا رو به هم، دور و برش رو ببینیم، زمانی و مکانی. و چونم بالاخره همیشه موضوع مذهبی و دینی و فرهنگی و اینها بوده، باید تلاش کنیم که یه طوری نباشه که کسی احساس کنه به اعتقاداتش داره بی احترامی میشه، ولی همه احساس کنن که خب یه چیزی متوجه شدیم اینجا که قبلا نمیدونستیم، یا در تصویر جزئی تر یا ترجیحاً در تصویر بزرگتر. خلاصه کار خیلی سخت و مهمیه و امیدوارم که خوب هم از پسش بر بیایم. درباره دوره هم داریم صحبت میکنیم که من اصلا اساسا نمیدونم چقدر اون چیزی که ازش داریم تاریخه، چون منابع تاریخی معاصر و دست اول از قرن اول تاریخ اسلام نداریم. یعنی برای بیشتر اتفاقات اون دوره منبع دست اولی از این منطقه وجود نداره. تاریخش، اون تاریخی که الان پذیرفته شده هست، عموما تاریخ‌هایی که در قرن‌های بعدی نوشته شده و در نتیجه علامت سوال دور و بر جزئیاتش و کلیاتش خیلی زیاده. ما ولی تکیه داریم میکنیم اینجا توی این ویدیو به همون روایت‌های اصلی موجود، خیلی سراغ روایت‌های جدید و روایت‌های بازنگری تاریخی و اینها نمیریم. میخوایم ببینیم مثلا این داستان کجای تاریخ، مال امپراتوری اموی چیه، اینا چه اهمیتی در تاریخ دارن، در منطقه دارن، یک سری کنجکاوی‌های اینطوری. نکته اول، ایران و روم در اثر جنگ‌های طولانی همدیگر رو ضعیف کردند. فرصت باز شد برای عرب‌ها که یک امپراتوری جدید اونجا برپا کنند. بریم به قرن هفتم. ظهور اسلام اول قرن هفتم میلادی. از 632 یعنی بعد از دنیا رفتن پیغمبر اسلام اولین خلافت اسلامی شروع میشه. یک حکومت‌های میان ادعاشون اینه که ما جانشین پیغمبر اسلام هستیم. از همون قرن 7 تا امروز نمونه‌های این حکومت‌ها بودن. خلیفه میگفتن، یعنی به پادشاهشون میگن خلیفه. خلافت‌های مختلفی داشتیم از همون موقع تا حالا. میگن یعنی مسلمان‌ها یک جامعه هستن که این جامعه یک حاکم داره، حاکمش پادشاهش جانشین پیغمبر، خلیفه پیغمبر. اینطوری اسلام در واقع برای عرب‌ها یک پلتفرم سیاسی درست میکنه برای حکومت کردن و اینطوریه که اولین حکومتی که از عرب‌ها درست میشه حکومت اسلامیه و بعد از یه مدتی هم راه میفته که اصلا بره دنیا رو بگیره. دنیایی که چه شکلیه، حالا با دنیای دورش خیلی کاری نداریم، ولی دنیای همین منطقهش اینطوریه که دو تا امپراتوری خیلی قدرتمند اینجا هستن. یکی امپراتوری بیزانس، امپراتوری روم شرقی، یکی هم امپراتوری ساسانیان، یعنی شرق و غرب اینا. شرق امپراتوری ساسانی ایرانه و غرب هم امپراتوری بیزانسه که خودش امپراتوری روم شرقیه.
هر دو اینها امپراتوری های گسترده این، هر دو امپراتوری های نیرومند و باریشه این و در هر دوشون هم دین چیز مهمیه. ساسانیان زرتشتی هستن، یعنی حداقل طبقه حاکمشون زرتشتی هستن. پادشاهاشون مشروعیت الهی دارن، به خدا وصلن. رومی ها هم مسیحی هستن، یعنی مسیحی شدن دیگه. رومی ها از اول میدونیم مسیحی نبودن ولی مسیحی شدن. اینم روم شرقیه، مرکزش هم استانبوله، قسطنطنیه است که اون موقع یک شهر یونانی هم هست. اینا دو تا قدرت اصلی دنیای اون روزن، ایران و روم، بیزانس. اون رومی که امپراتوری روم بود بیشتر از 2 قرنه که دیگه جمع شده. شرق اروپا افتاده دست بیزانس. غرب اروپا هم یه سری پادشاهی‌های منطقه‌ای و مردمان قبایل جرمانیک و اینا هستن. خیلی خبری از قدرت متمرکز فعلا اونجاها نیست. شرق اروپا هم که میگیم مثلا به شرق اروپای امروز نگاه نکنیم دیگه، تا وسط ایتالیا در واقع شرق اروپا است. تا وسط ایتالیا جزء بیزانس، ناپل و سیسیلی و اینا هم جزء بیزانس. شمال آفریقا تا جنوب اسپانیا اینا همه جزء امپراتوری بیزانس هست. این همون رومی هم هست که اسمش در قرآن آمده، یعنی توی قرآن یه سوره‌ای هست، سوره روم، درباره همین جنگ ایران روم اولش. روم در شکل‌های مختلفی با ایران در جنگ بود، با حکومت‌های مختلف. اول با اشکانیان، جمهوری روم با اشکانیان در جنگ بود، بعد با ساسانیان، امپراتوری روم با ساسانیان، بعدم بیزانس با ساسانیان. انقدر اینا 700 سال با هم جنگیدن و این درگیری انقدر به هر دوشون فشار آورد و خسته و له و ضعیفشون کرد که از وسط شبه جزیره عربستان، از حجاز، یک گروه جدیدی میان، عرب‌های حجاز، بعدن میان بالا به سمت شامات و یک منبع قدرت جدیدی در منطقه درست میکنن. عرب‌ها برای اولین بار یک پادشاهی بزرگ درست میکنن دیگه بیرون از شبه جزیره. بعد از پیغمبر اسلام 4 تا خلیفه میان، خلفای راشدین. زمان اینها مخصوصا اولی و دومی این حکومت هی بزرگ و بزرگتر میشه، با فتوحات، با پیوستن مردمان این سرزمین‌های از هم سرزمین ایران و هم سرزمین بیزانس، سرزمین روم بهشون. جامعه پشتیبانی نمیکنه از مثلا ارتش ساسانی، از پادشاهی ساسانی پشتیبانی نمیکنه. خلاصه اون پادشاهی سقوط میکنه و اینا میان کم کم ایران ساسانی رو میگیرن، از روم بیزانس هم کلی سرزمین‌هاش رو میگیرن. در دوره همین خلفای راشدین 4 تا خلیفه جانشین پیغمبر که مجموعاً اینا رو هم دیگه 30 سال حکومت میکنن. 2 سال و 10 سال و 12 سال و 5 سال، نزدیک 30 سال حکومت میکنن و بیشتر از اینم که یک حکومت گسترده و امپراتوری اینا درست کنن، در واقع دارن جامعه اسلامی عربی اون روز رو مدیریت میکنن. اولش که اصلا تو همون حجاز هم هستن، یعنی مرکز حکومتشون از شبه جزیره بیرون نمیاد. حاکمانشون هم که مثلا بهشون میگیم خلیفه، شباهتی به حاکم ایران و امپراتور روم و اینا ندارن. شکل حکومتشون مال همون جامعه خودشونه بیشتر. و نکته دیگه درباره اون 4 خلیفه اول اینه که نگاه هم که میکنیم به نظر میاد که یک ناآرامی هایی در جامعه هست. یعنی از اون 4 تا اولی به مرگ طبیعی میمیره، 3 تای بعد هر 3 تا کشته میشن، هر 3 ترور میشن. بعدم سر ادامه کار اختلاف در جامعه مسلمان ها بالا میگیره، جنگ داخلی میشه. از دل سالهای آشوب و جنگ داخلی و اینها یک سیستم جدیدی متولد میشه که این اتفاقا شبیه تره به امپراتوری های ایران و روم. حالا هم شباهتاشو میبینیم، همین قصه رو که الان خیلی تون گفتم میخوره بهش برمیگردیم. هم میبینیم که این سیستم جدید، امپراتوری اموی، چجوری تأثیر گرفت از اون امپراتوری ساسانی ایران و امپراتوری بیزانس، روم شرقی. یه آدم کلیدی هم اینجا هست که این کار رو ممکن میکنه، این تغییر رو امکان پذیر میکنه و اونم معاویه است. معاویه کسیه که بعد از حضرت علی خلیفه 4 از خلفای راشدین ادعای خلافت بودن میکنه، در واقع از قبلش میکنه ولی بعدش دیگه خلافت بدون منازع بهش میرسه و نهایتا میشه خلیفه مسلمین، خلیفه پیغمبر، پادشاه مسلمین، حاکم مسلمین. و اینطوری از 661 حکومت امویان یا بنی امیه شروع میشه. حکومتی هم هست که از همون اول یه ویژگی‌های جالبی داره. اینا جانشین پیغمبرن ولی یه خانواده‌ای هستن که نه تنها نسبتی با پیغمبر ندارن، اصلا خیلی هم دیر بهش پیوستن.
نه تنها دیر بهش پیوستن، اصلا تا جایی که تونستن جلوش وایسادن و مخالفت و مقاومت کردن. یه نکته دیگه که اونم جالبه اینه که اصلا مرکز حکومتشون در حجاز نیست، در مکه و مدینه که مرکز اسلام بوده نیست، آمدن بالا. البته از زمان خلیفه چهارم، از زمان علی آمدن بالا مسلمانان، اونم در کوفه مستقر بود. ولی دیگه معاویه اومده قشنگ در دمشق حکومت، مرکز حکومت اسلامی در دمشقه، اصلا دیگه با حجاز کار اونطوری نداره. همینطوری که میبینیم جلوتر اصلا حجاز یه مدتی دست اینا نیست، مکه و مدینه از دست میره، یه کسی دیگه اونجا رو میگیره دست خودش، در حالی که امپراتوری اسلامی اینا هستن در واقع. ولی امپراتوری رو معاویه شروع میکنه بنیان میگذاره، امپراتوری رو که 90 سال هم دوام داره و از نظر وسعت هم میشه 7مین امپراتوری وسیع تاریخ. یعنی 50 سال بعد از پیغمبر یک پادشاهی اسلامی عربی با ادعای جانشینی اون پیغمبر شروع میشه که نه مرکزش حجازه و نه بنیانگذارش نسبتی با پیغمبر داره. حالا به بنیانگذارش به معاویه بعداً برمیگردیم، ولی گفتیم مرکزش حجاز نیست، آمده به شام. چرا شام؟ چرا اینا رسیدن به شام؟ اینا کی هستن و چطوری رسیدن اینجا و اصلا ربطشون نسبتشون با شامات چیه؟ این وصلمون میکنه به نکته دوم درباره امویان که مرکز حکومت اسلامی رو از حجاز منتقل کردن به دمشق. اینکه خانواده اموی از قبل به شام وصل بودن یا نه، یا اینکه اساساً مال همینجا بودن اینطوری که بعضیا ادعا میکنن یا نه، این خودش یه سوالیه که مقدار مهم هم هست در نگاه‌های جدیدتر تاریخ. ولی حالا ما روایت جا افتاده تر رو میگیم. اینا کی هستن؟ اینا از قبیله قریشن. خانواده بنی امیه یعنی پسران امیه، اینا مثل بقیه کسایی که خلیفه شدن و مثل خود پیغمبر اسلام و خانواده‌اش، اینا همه از قبیله قریشن. حجاز اون موقع قبیله‌ای بود جامعهش، همونطوری که تا قرن 20 هم همچنان همونطوری بود. یک قبیله بزرگ و مهم قریش بود. منتها خب حالا تو همین قریش هم همه یک صدا نبودن دیگه، بین همینا رقابت بود سر اینکه مهمانداری زائران کعبه دست کی باشه، آب دادن به زائران کعبه دست کی باشه، بین اینا رقابت بود. زائران کعبه قبل از اسلام، چون مکه قبل از اسلام هم میرفتن، حالا یا برای زیارت میرفتن یا برای کار دیگه میرفتن، ولی میرفتن، و اینکه کی از کی به اینا برسه سرویس بده، به سر این بین اینها اختلاف بود. میگن حالا یکی این کارو میکرد، یکی حسادت میکرد بهش، هر چی بود بین اینا اختلاف بود. بین دوتا برادر از این خانواده امیه و هاشم انگار اختلاف بود و بعضیا میگن که برای همین امیه رو از مکه فرستادن، تبعیدش کردن به شام. این یک توضیحه برای اینکه چرا اینا در شام جایگاه و پایگاه پیدا کردن، چون معاویه میشه پسر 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 همین آقای امیه. توضیحات دیگری هم البته هست، مثلا اینکه زمان خلیفه دوم و سوم وقتی مسلمان‌ها داشتن شام رو فتح می‌کردن، معاویه و برادرش اینا جزو فرماندهان سپاه اسلام بودن و بعد از اینم که پیروز شدن، خب شام دست همین خانواده موند و معاویه شد استاندار شام در زمان عمر و بعد زمان عثمان و همونجا موند و بعدم دیگه از یه جایی شروع کرد گفتش که من دیگه اینجا از طرف خلیفه حاکم شام نیستم، من خودم خلیفه جدیدم که به جای اینکه مثلا مثل ابوبکر و عمر در مدینه باشم یا مثل علی در کوفه باشم، میخوام از دمشق، از سوریه میخوام حکومت کنم بر سرزمین‌های اسلامی. و این نقطه شروع حکومت یا خلافت و بعداً امپراتوری امویانه، جایی که معاویه خلیفه شد در این پادشاهی عربی اسلامی جانشین پیغمبر و بعد هم خلافت رو از علی به خودش منتقل کرد و بعدم از خودش به خانواده خودش منتقل کرد. اینجا وصل میشیم به نکته سوم درباره امویان که شیعه از اول در مقابل بنی امیه و در مقابل معاویه بود. اینم واضحه چرا دیگه، به خاطر اینکه علی هنوز خلیفه بود که معاویه ادعای خلافت کرد. یک بهانه‌ای هم داشت، میگفت خلیفه سوم کشته شد، خلیفه جدید باید اولین کارش این باشه که بره ببینه اینو کی کشته، مجازاتش کنه. ولی علی این کارو نمیکنه، چون قاتلین عثمان بخششون طرفدارای علی هستن. پس ما که فامیل عثمانی، چون عثمان هم نسبت خانوادگی با قبیله اینا داشت، ما به خونخواهی اون خلیفه مظلوم مقتول بلند میشیم، کارو میگیریم دست خودمون. سرمایش در این کار چی بود؟ پشتوانش چی بود؟ کی پشتش بود؟ پشتش همون خاندانشون بودن که اینا یه سرمایه سیاسی هم جمع کرده بودن. اینا دیر مسلمون شده بودن ولی وقتی اومده بودن مسلمون شدن خیلی فعال بودن.
ابوسفیان مخصوصا از بعد از پیغمبر خیلی فعال شده بود. زمان خلفا ابوسفیان بابای معاویه است. زمان خلفا می اومد توی جنگ‌ها و فتوحات شرکت میکرد، پسراش هم آورده بود تو کار. عثمان هم که گفتیم اصلا فامیلشون بود. اینا دیگه خیلی در کار بودن، بعدم که شدن اصلا خونخواه عثمان. یعنی این شرکت در فتوحات هم براشون سرمایه سیاسی داشت. و همین که گفتیم مثلا شامو معاویه فتح کرده بود، معاویه و برادرش و اینا جزء سپاهی بودن که شامو فتح کرده بودن و پایگاه داشتن در اونجا، سپاهی آورده بودن امویان، چون اینطوری بود سیستم دیگه، هر کسی از قبیله خودش یه سپاهی درست میکرد می آورد به جنگ. اینا درست کردن، همینا بعدن شدن ارتش شام، همینایی که شام رو گرفتن خودشون اونجا شروع کردن حکومت کردن و معاویه شون هم شد استاندار، اولش از طرف خلیفه و بعدش هم این که خب خودمون بشیم خلیفه و بعدترش هم این که اصلا یه کاری کنیم که این خلافت از تو خودمون بیرون نره. ابوسفیان گفت این گوی خلافت رو بین خودتون دست به دست بچرخونید. پشتیبانی خانوادگی رو داشتن، با این ادعای خونخواهی حمایت گروهی از طرفداران عثمان رو هم به دست آورده بودن. در شام هم که معاویه مدتی استاندارشون بود طرفدار پیدا کرده بود معاویه. بعدم یه چوی انداختن که اصلا تقدیر ما حکومت بود و قیصر روم به معاویه گفته بودی که مسلمان‌ها عثمان رو میکشن بعد نوبت پادشاهی تو میرسه و خلاصه این حرفا هم به تحکیم قدرتشون کمک کرد. این دوگانگی علی و معاویه ولی معنی و نتیجهش این بود که طرفداران علی از اول با معاویه مشکل داشتن، به خاطر اینکه حکومت رو و خلافت رو حق علی میدونستن، نه تازه فقط به عنوان خلیفه چهارم بلکه بعد از پیغمبر، و بعد معاویه رو کسی میدیدن که شروع کرد در زمان خلافت علی این حق رو ازش گرفتن و بعد هم که دیگه منتقلش کرد به خودش و خانوادش. نکته چهارم، معاویه آدم خیلی عجیبی بود. معاویه که مؤسس امپراتوری امویان بود. ما حالا داستان تاریخ اسلام نمیخوایم بگیم، داستان امویان رو میخوایم بگیم. بر همین مهمه که از همین زمان پیروزی های اول حواسمون باشه بنیانگذار این حکومت جدید خیلی شخصیت عجیب و شخصیت واقعا توانمندیه و این هم یه چیزی که ما خیلی نخوندیم توی تاریخ، درست ندیدیمش اینطوری. در واقع هم معاویه و هم نفر دوم حکومتش عمرو العاص درباره این دو نفر و حالا چند تا دیگه از آدمای مهم پادشاهی یک قرنی امویان یه خورده صحبت میکنیم. ولی برای ما که با فرهنگ شیعه بزرگ شدیم، تصویری که ما از معاویه داریم تصویر غلطی نیست ولی تصویر منفی. چرا میگم غلط نیست؟ چون مثلا من یادم ما سریال امام علی دیدیم، یه بخشی از چیزی که من میدونم حالا درست یا غلط از اون سریال اومده و از اونجا هم یادمه که این سیاستمدار زیرکی نشون داده میشد، منتها زیرک به معنی بدش تو ذهن ماست، به معنی فریبکار بودنش، به معنی اصول نداشتنش. بعدم خب شخصیت مقابل علیه، یعنی همه آن چیزی بود که علی نبود و همه اون چیزی نبود که علی بود، از نظام ارزشی تا شکل حکومت کردن عملگرایانش، اصول نداشتنش. و جالب اینه بین اهل سنت هم تا جایی که من فهمیدم برای بیشترشون اینطوریه که در دعوای خلافت با علی عموما معتقدن که حق با معاویه نبود، اولا به حق نبود. یعنی علی خود بازی با کلمات دیگه، نمیگن فریب کار بود، میگن حسن تدبیر داشت، میگن چیزی رو گرفت که حقش نبود. خیلی وقتا بهش میگن اول الملوک، نمیگن خلیفه، میگن شاه، میگن اولین شاه بود، خلیفه پیغمبر نبود. میگن زیرک بود، میگن سیاستمدار بود، منتها همونا رو بدون اینکه اون بعضی وقتا بدون اینکه اون بار منفی رو بهش بدن دربارش روایت میکنن. و البته میگن که صلح و امنیت رو تونست برقرار بکنه، یه چیزی بود که قبلش نبود. قبلش سلسله جنگ‌های داخلی بود بین مسلمان‌ها و این رو هم میگن که اشرافیت رو و این حالت موروثی رو باب کرد که اینم قبلش نبود. هیچ کدوم از خلفای قبلیش این وضعیت رو نداشتن و این بر من خیلی جالبه، به خاطر اینکه فارغ از بسته‌بندی که میشه و ارزش‌گذاری که میشه که حالا آدم خوبی بود یا آدم بدی بود، از مکار و مثلا بی اصول بود یا عملگرا و سیاستمدار بود، اصل حرف یکیه. درباره این که چه کار کرد و چطوری این کارو کرد خیلی اختلافی نیست. ترجیح میداد که دشمن رو بخره تا بره بخواد باش بجنگه. در اون روزگاری که حرکت عادی‌تر مخصوصا برای عرب اون زمان جنگیدن بود
معاویه ولی میگفتش که نریم اول سراغ شمشیر، بریم ببینیم میشه با پول حل کرد مسئله رو. اگه با زبون میشه کارو در آورد، با حرف زدن میشه در آورد، با شلاق میشه بریم بگیریم چیزی رو که میخوایم. اینا اگه نشد بریم سراغ شمشیر. ما کاری رو که با پول بتونیم بکنیم با زبون نمیکنیم، کاری رو که با زبون بشه کرد با شلاق نمیکنیم، کاری رو که با شلاق بشه کرد با شمشیر نمیکنیم. وقتی ناچار بودیم از شمشیر استفاده میکنیم. این یک جلوه خیلی سیاستمدارانه‌ایه. یا اینکه مثلا میگن حلم داشت، میگن آدم صبوری بود. این صبوری هم یک جزئی از ویژگی‌های سیاسی دیگه. صبوری یا زیرکی هر چی که بود، جالبه که سعی می‌کرده آدما رو بخره، جالبه که سعی می‌کرده آدما رو قانع کنه، با یه انگیزه هاشون رو پیدا کنه و اون چیزی رو که میخوان بهشون بده، با پرهیز از جنگ اون چیزی رو که میخواد بگیره. میگفته که مردم گرفتارن، آدما گرفتارن، نیازمندن، خیلی اصلا تسلیمن و یه حرفی رو ممکنه بزنن ولی آخرش دنبالت میان، باید ببینید چی میخوان بهشون بدی، دنبالت میان. خیلی واقعا چیزای جالبی ازش نقل میشه و با همین ویژگی‌ها هم هست که یه طوری کار رو پیش برد که بعد از کشته شدن حضرت علی تقریبا بدون دردسر خاصی خلیفه شد. یعنی گفتم ادعای خلافت رو از زمان علی شروع کرد، کار به جنگ هم کشید، در جنگ صفین مقابل خلیفه ایستاد، جنگ کردن با هم که البته من واقعا درست نفهمیدم چقدر جنگیدن. فهمیدم که آرایش نظامی گرفتن طولانی مدت، 2 سپاه از مسلمون ها، سپاه علی خلیفه و سپاه معاویه مدعی خلافت حاکم شام، روبروی هم بودن چند ماه، ولی اینکه چقدر واقعا جنگیدن با هم رو من نفهمیدم. منتها باز تو همون جنگ هم یک جاهای سپاه معاویه معروفه که یه کارایی میکنن که باز نقل تاریخ شده و مونده و شما میتونی اسمش رو فریبکاری بذاری، میتونی اسمش رو سیاستمداری بذاری. معروفه که میگن قرآن رو گذاشتن سر نیزه هاشون، صفحه های قرآن رو، که آقا ما که هر دوتا مسلمونیم چرا باید به هم بجنگیم و اینا، بیاین صلح کنیم. و حالا اینو میگن وقتی این کارو کردن که در آستانه شکست خوردن بودن و اینطوری از شکست فرار کردن، میگن بریم با یه ریش سفیدی پیدا کنیم، اختلافمون رو اونطوری حل کنیم و خلاصه خروجی این قصه این میشه که معاویه میبره، یعنی قدرت خودش رو میتونه تثبیت کنه. باز دوباره همه اینا داستان‌های اعتقادی توش هست، یه جوری قصه تاریخ سیاسیه. داریم داستان جنگ داخلی رو میگیم که توش معاویه‌ای که از زمان عمر فرماندار سوریه و شامه علیه خلیفه بلند شده، میخواد قدرتش رو بگیره. ولی این قصه هم هست که علی فقط خلیفه 4م نیست، از نظر شیعیان ایشون اصلا از بعد از پیغمبر امام بوده، تا همین الان هم باید خلیفه می بوده که نذاشتن. الان هم معاویه داره فتنه میکنه و علیه حکم خود. ما ولی سعی میکنیم روایت تاریخی سیاسی رو بهش بپردازیم که اون چیزی هم هست که کمتر شنیدیم، یعنی من خودم حداقل اینطوری کمتر دیده بودم و خونده بودم داستان رو. این حالا از معاویه است. بعد این معاویه کنار دست خودش به عنوان وزیر و مشاور خودش انگار یک آدم خیلی جالب دیگری هم داره به نام عمرو عاص. اینم معروف به اینه که خیلی هیله‌گر و اینهاست. اینم از خانواده‌ای بودی که از دشمنان پیغمبر بودن، رفته بوده تا حبشه که مسلمانایی رو که فرار کرده بودن رفته بودن اونجا برگردونه. خودش ولی برمیگرده مسلمان میشه، با خلفای اول و دوم نزدیک بوده. بعد در فتح شام اونم از فرماندهان سپاه بوده. زمان عمر میشه والی فلسطین و بعدم میره مصر رو میگیره. هم به خاطر گندم خیلی مهمه، به خاطر سرزمین‌های حاصلخیز کنار نیل و گندمی که میتونه تأمین کنه، همونطوری که برای همه مهم بوده، برای رومیا مهم بوده، برای فینیقیا مهم بوده، برای همه مهم بوده، برای مسلمان‌ها مهم بوده که بگیرنش. هم به این خاطر که راه پیشروی به غرب رو باز میکنه. مصر رو که بگیرنه که میتونن برن ادامه بدن در سمت شمال آفریقا، جلو برن، که این کار رو هم بعداً میکنن. و هم به خاطر اینکه یک نقطه مهم تجاری در مصر هست، در ساحل مدیترانه، اسکندریه. و عمرو عاص کسیه که میره اسکندریه رو فتح میکنه. عمرو عاص میشه یکی از فاتحان تاریخ که رفتن اسکندریه رو گرفتن. اسکندریه‌ای که اسکندر مقدونی بنا گذاشت، یعنی گرفت اونجا رو، مصر رو گرفت، اون شهر رو بنا کرد. جولیوس سزار که بعداً فاتح اروپا بود رفت اسکندریه رو گرفت، دنبال قبر اسکندر هم رفت. ناپلئون هم بعداً رفت همونجا. همه افتخار میکردن خلاصه به گرفتن اسکندریه و عمرو عاص هم یکی از کسایی که اسکندریه رو گرفت برای مسلمان‌ها. یه مدتی هم حاکم مصر بود تا اینکه خلیفه سوم عثمان برش داشت
بعد این میخواست دوباره بره مصر رو بگیره. معاویه بهش گفت بیا با من همکاری کن و اینا. این گفت باشه من میام، به این شرط که اگر بردیم، وقتی پیروز شدیم، تو خلیفه شدیم، مصر رو بدی به من. اینم گفت باشه و عمرو عاص هم رفت و کمکش کرد و کمک اساسی هم کرد که از اون وضعیتی که در آستانه شکست بودن در بیان. برگشتن به بازی و اصلا بازی رو بردن بعد از صفین و اینطوری معاویه خلیفه شد و عمرو عاص هم مصر رو گرفت و رفت و تا مرگش هم به 5 سالی در مصر حکومت کرد. امپراتوری امویان رو خلاصه اینجور آدم‌هایی شروع کردن و حکومتی هم شروع کردن که تفاوتاش با اون چیزی که خیلی از مردم به اسم اسلام شنیده بودن و شناخته بودن زیاد بود. یعنی اینجا دیگه خبری از برابری و اینها توش نبود. حالا جلوتر میگیم در حکومت اموی برابری واقعا ارزشی نبود که هیچ. خیلی هم فاصله بین آدم‌ها و گروه‌های مختلف زیاد بود. خلفای قبلی دربار و اینا نداشتن، خلفای اموی دربار داشتن. دربارشون یک ترکیبی بود از دربار قیصر روم و شاه ایران و اینا چیزهای تازه‌ای بود. چیزهای تازه‌ای بود که جامعه مسلمان‌ها باهاش خیلی به نظر میرسه که راحت نبود. یک ضعف‌هایی داشتن اینا از همون اول که تا آخر هم باهاشون مون. نهایت هم همینها بود که باعث شد اینا با اینکه خیلی بزرگ شدن دوامشون خیلی زیاد نباشه. 90 سال برای یک حکومت عربی زیاد بود چون بی سابقه بود، ولی برای یک امپراتوری کوتاهه و امویان در واقع به عنوان یک امپراتوری زود بر افتادن. یک ضعف بزرگشون از اول مسئله مشروعیتشون بود. کلا خیلی از مسلمانان امویان رو از نظر دینی انگار خیلی قبول نداشتن. توی اسلام مخصوصا در مسلمان‌های اون موقع اینکه کی زودتر مسلمان شده بود خیلی مهم بود. سبقه بهش میگفتن. و اینا با اینکه قریش بودن و هم قبیله پیغمبر بودن، اینا گفتیم تا قبل از اینکه مسلمانان مکه رو بگیرن جلوش وای میستادن. ابو سفیان در مقابل اسلام جنگیده بود. کلی حکومت معنیش جانشینی پیغمبر بود. میگفتن خب شما که انقدر دیر اومدین اینوری چطوری ادعای جانشینیشو میکنین؟ بعدش هم اینا با خلیفه چهارم هم جنگیدن، بعد با نوه پیغمبر هم جنگیدن، با امامای شیعه هم جنگیدن و کشتن. یعنی برای خیلی از مسلمان ها مشروعیت اینها بیشتر و بیشتر زیر سوال رفت. ضمن اینکه بالاخره اینها از اون حکومت‌های ساده خلفای راشدین تا دربار پرزرق و برق اموی فاصله زیادی بود و این رو می‌دیدن. یه گروه‌هایی از جامعه اسلامی هم بودن که این رو هم نمی‌پسندیدن. اینا باعث می‌شد که اختلافات در جامعه زیاد بشه و قیام و شورش و ناآرامی و مدعی خلافت و اینها زیاد باشه و خب جواب اینا هم سرکوب بود و شمشیر بود و جنگ بود و اینا باز دوباره پایه مشروعیت رو ضعیفتر هم میکرد. داستان کربلا یکی از این قیام هاست که حالا اصلا هویت شیعه بعدها دور روایت اون شکل گرفت تا حد زیادی، ولی تنها قصه نیست. در مکه هم یکی ادعای خلافت کرد و حتی سکه هم میگن ضرب کرد برای خودش، حکومت اونجا رو داشت. مختار ثقفی هم در عراق قیام کرد، حکومت خودش رو اصلا درست کرد. بعد یکی اومد حکومت اونو انداخت، خودش شد حاکم، باز اونم زیر بار حکومت اموی نمیرفت. بعد که اونو رفتن سرکوب کنن یکی دیگه در سوریه شورش کرد. بعد قیام زید هم هست، بعد خوارج هم هستن که اصلا میگفتن این کاخ و شهرنشینی و این رهبر مسلمونا فقط باید از قریش باشه و اینا چیه، ما اینا رو اصلا قبول نداریم. قیامای دیگه هم هست. خلاصه از ایران و عراق و حجاز و شمال آفریقا و همه جاهایی که سرزمین‌های امویان بود در طول این دوران یه خیزش‌هایی بود که حکومت اینها رو می‌برد زیر سوال و البته همه اینا سرکوب شد، ولی خب نشون دهنده اینه که نارضایتی بود و نشون دهنده اینه که مشروعیت سیاسی اینها مشکل دار بود. بعدش هم سرکوب کردن اینا خودش مشکلات دیگه درست میکرد. اینا برای اینکه ایران و عراق آروم کنن یکی رو فرماندار کردن در کوفه و بصره، حجاج ابن یوسف. حجاج مشهور بود به بیرحمی، به خشونت، به شدت هم شیعه ها رو هم خوارج رو سرکوب کرد. میگفت خلیفه از پیغمبرم بالاتره. هیچ جور مخالفتی رو با خلیفه تحمل نمیکرد و واقعا هیچکس جانش در زمان او در امان نبود. و خب طبعا اینطوری حکومت کردن دوباره نارضایتی رو بیشتر هم میکرد. یه چیز دیگه هم بود که نارضایتی رو زیاد میکرد. نکته پنجم درباره امپراتوری امویان. در حکومت امویان نابرابری خیلی زیاد بود. امویا حکومت عربی اسلامی بودن.
یعنی عرب بودن و اسلامی بودن هر دو براشون مهم بود. بعد حالا پیوندهای خانوادگی و قبیله‌ای و اینها هم که بود. بعدن هم رو پیوندهای قبیله‌ای خیلی تاکید داشتن و امتیاز میدادن و همیشه هم اینطوری که امتیاز دادن به یه گروهی اونا رو خوشحال میکنه، ولی اگه متعادل نباشه خودش باعث نارضایتی بقیه هم میشه دیگه. و این کار در حکومت اموی مشکل ساز شد. اموی‌ها چند جور جامعه رو دو دسته کرده بودن. یکی مسلمونا و غیر مسلمونا بودن، نه که اموی‌ها کرده بودن، ولی خب اینطوری بود، جامعه اینطوری بود، سیاست‌های اینا شرایط رو برای اونایی که دیگری بودن خورده سخت می‌کرد. در حکومت اینها همه عرب نبودن، همه هم مسلمون نبودن. حکومتی که میگیم از پاکستان تا اسپانیا میرفت، خب معلومه همه مسلمون نیستن، همه عرب هم نیستن، ولی اینا امپراتوری عربی اسلامی هستن. حکومت اینا برای کسایی که دیگری بودن سیاست‌های جدایی داشت. در عراق و ایران مثلا خیلی بودن مسلمان نبودن، یهودی بودن، مسیحی بودن. در ایران تا چند قرن بعد از اسلام خیلی زرتشتی بودن. به عنوان حاکم اسلامی اینا از غیر مسلمونا مالیات اضافه میگرفتن. میگفتن که حکومت باید از شما بیشتر مواظبت کنه که تعرض و آزاری بهتون نشه، آزادی داشته باشین و شما باید هزینه‌شو بدین. اسمش هم هست جزیه. یه جور مالیات از کسانی که حالا میگفتن اهل کتاب باشه میگیرن، اهل کتابی که میخوان در سرزمین‌های اسلامی زندگی کنن. حکومت اسلامی سالانه از اینا یک مالیاتی میگیره. سنتیه که قبل از امویان هم البته بود، اینها ادامه دادن، منتها خب در سرزمین‌های خیلی بزرگتری. گفتن کسی میخواد از حمایت حکومت اسلامی استفاده کنه، باید شرایط این قرارداد ذمه رو قبول کنه. یکی از شرایطش اینه که جزیه بده، با حکومت اسلامی نباید بجنگه، شراب نباید بخوره، گوشت خوک نباید بخوره، از اینجور کار به این کارا نباید تظاهر بکنه. یعنی شما میتونستی تو حکومت اینا مسلمون نباشی، به شرطی که یه سری کارهایی رو که اینا میگن نکنی، پولش هم بدی. ماجرای جزیه در حکومت اموی البته نوسان داشت. هر خلیفه‌ای در واقع هر طوری که می‌خواست تصمیم می‌گرفت. یکی یه بخش زیادی رو معاف می‌کرد، یکی تصمیم می‌گرفت زیادش بکنه. زیادش که می‌کرد خب این اهل ذمه عصبانی می‌شدن، نارضایتی‌ها تلمبار می‌شد و اینا میگن بی تأثیر نبود در سقوط بنی امیه آخرش. این تازه قصه اینایی بود که مسلمون نمی‌شدن. ولی اینطوری نبود که هر کی مسلمون بشه دیگه شهروند درجه یک حساب بشه و اون مشکلی نداشته باشه. نه، برای امویان عرب بودن خیلی مهم بود. عرب بر غیر عرب برتری داشت، خیلی همین برتری مهمی بود. برای همین غیر عرب هایی رو که مسلمان می شدن به اینا می گفتن موالی، که موالی یعنی بنده، یه جور تحقیره. بی‌شباهت به سیستم بردهداری در امپراتوری روم نیست. داستان اینا اینطوری شروع شد که اینا میرفتن جوامع غیر عربی و غیر مسلمون رو میگرفتن، ساکنان اون سرزمینا بعضی وقتا مسلمون میشدن. وقتی مسلمون میشدن دیگه خب اهل ذمه نبودن، نامسلمون نبودن، اهل کتاب نبودن، مسلمان شده بودن. ولی خب اینا رو نمیتونستن قاطی عرب‌های مسلمان دیگه بکنن. میگفتن اینا عربن، اونا غیر عربن، باید تفکیک مشخص باشه. گفتن خب هر غیر عربی باید یک عربی رو به عنوان مولای خودش قبول بکنه. معمولا هر غیر عربی رو یک عربی هست که میره مسلمون میکنه و اونی که مسلمونش میکنه میشه مولای اون و اینا میشن بنده، میشن موالی اون. و خب خیلی تحقیر میشدن اینایی که عرب نبودن، شغلای خوب بهشون نمیدادن، غذا خوردنشون این بود که باید برن جدا بشینن. اگر یک عربی یکی از موالی رو میکش قصاصش نمیکردن و قوانین اینطوری، تبعیض‌های اینطوری. میگفتن اینا هم سطح برده هستن به خاطر اینکه اینا در جنگ شکست خوردن و ضمن اینکه اینا مثل ما عرب‌ها جنگجو و یعنی جنگاور نیستن، اینا اهل کشاورزی و دامپروری و این چیزا هستن و هر کی در جنگ ما بگیریم برده است و خیلی از موالی برده عرب ها بودن. خلاصه یک وضع اینطوری داشت. ولی اون سیستم بردهداری که اینجا هست یا در روم باستان بوده متفاوته با اونی که مثلا در قرن 16 و 17 در این طرف دنیا میبینیم. ولی میگن این رو که یکی از علل سقوط بنی امیه همین رفتارهای بعدشون با موالی و نارضایتی که در این جمعیت بزرگ غیر عرب درست شده بود. همه اینا باعث نارضایتی شد، همه اینا اعتبار حکومت رو مخصوصا در منطقه های دورتر از شام و سوریه آورد پایین و آخرش هم میدونیم که یک انقلابی که از ایران، از خراسان شروع شد آمد و بساط امپراتوری اموی رو جمع کرد. مشکلات مشروعیت رو گفتیم. یه مشکل دیگه هم هست، هر جا درباره تاریخ امویان صحبت میکنن این رو هم میگن. نکته ششم، جانشینی از اول در امویان مسئله بود.
تا قبل از معاویه خلیفه مسلمانان انتخابی بود. یه شورای درست میشد و انتخاب میکردن، جایا جامعه مسلمین انتخاب میکردن که کی خلیفه بشه. اینا یعنی معاویه گفتش که نه، بیایم نگه داریم تو خودمون، شبیه تر به مدلی که تو امپراتوری های دیگه بود. یعنی معاویه که حاکم شد گفت باید اینو تو خودمون نگه داریم، گوی و بین خودمون بچرخونیم، یعنی پسرم یزید بشینه جای من. این در جامعه اسلامی تازه بود، سیستم موروثی نداشتن، اونم موروثی به یزیدی که دیگه خیلی عجیب بود که به عنوان جانشین پیغمبر اسلام بیاد معرفی بشه. رفتارش و اخلاقش و سیستمش هیچ نمیخورد به مسائل اسلامی. حتی بعضی از خود امویان هم از این مسئله راضی نبودن و میگفتن که این فاسده و اینها. معاویه خیلی تلاش کرد و خیلی هم هزینه کرد که یزید رو جا بندازه، اصطلاحاً بیعت بگیره، همه بیان بگن که ما پذیرفتیم رئیس این باشه. و واقعا هم نه مخالفت میپذیرفت نه شوخی جدی چون و چرایی قبول میکرد در این باره. فشار واقعا زیادی آورد و موفق هم شد، به این معنی که بیشتر رجال رو تونست بیاره پشت سر یزید، مخصوصا در مرکز و شام. بیشترشون آورد ولی همه رو نیاورد. چند نفری نپذیرفتن از شخصیت‌های مهم، از جمله خب امام حسینه که از معدود کسانی بود که بیعت نکرد، نپذیرفت. و دیگرانی هم بودن در جاهای دورتر از دمشق، در عراق، در ایران، در حجاز، در شمال آفریقا که حرکت‌های اعتراضی شروع کردن. ولی مسئله جانشینی فقط جا انداختنش هم نیست، یعنی باید جوابم بده دیگه. یعنی شما میخوای که یه حکومتی رو ادامه دار بکنی که ثبات داشته باشه و کیفیت حکومتش هم بهتر بشه. معاویه تونست یزید رو بکنه جانشین خودش، ولی خب این یه گرفتاری دیگه هم داره. اگه جانشین خوب نباشه، این یه مسئله‌ای که همیشه توی پادشاهی‌های وراثتی هست، مثل به قول دنکارلین همیشه میگه مثل تاس انداختن، هیچ معلوم نیست نتیجه چی عذاب در میاد. یه پادشاه خیلی خوب ممکنه داشته باشی، بعد حالا اگه مخصوصا اینو محدودش کنی به پسرهای شاه اوضاع سخت‌تر میشه. اگه محدودش کنی به پسر بزرگه دیگه واقعا شانس خوب در آوردنش کمه دیگه، مشخصه که کمه. ممکنه شما یک امپراتور خیلی خوب و تیز و با سیاستی داشته باشی، بعد جانشینش واقعا بیاد هرچی اون ساخته رو برباد بده. خیلی زیاد توی تاریخ اینو دیدیم. امویان هم از این خیلی ضربه خوردن. معاویه سیاستمدار خیلی قدری بود، ولی بعدش چی؟ از همون یزید که میدونیم اینا به مشکل خوردن. مسئله مشروعیتی هم که سر معاویه هم گفتیم مسئله بود، الان خب خیلی بدتر هم شده بود. یکی مثل یزید شده بود جانشین پیغمبر، برای خیلی از مسلمانان دیگه خیلی سنگین بود. داستان مقاومت ها و جاهای این طرف و اون طرف رو گفتیم، فقط ولی خانواده پیغمبر نبودن که مخالفت میکردن. تمام 90 سال امویان مسئله جانشینی وجود داشت. یه مدتی سیستم آوردن چند ولیعهدی کردن، اونم بیشتر درگیری درست کرد. یه مدتی اصلا رفت دیگه خلافت توی شاخه دیگه از همین خانواده، از شاخه سفیانی رفت خانواده مروانی. علتش هم این بود که یه خلیفه اومد، همین پسر یزید اومد، اسم اونم معاویه بود، اومد چند ماهی سر کار بود بدون اینکه جانشینی تعیین کنه مرد. اصلا بعضیا میگن که کشتنش در اختلافات داخلی، بعضیا میگن عذاب وجدان داشت که چرا حسین رو ما کشتیم و حکومت مال ما نبوده و نباید میگرفتیم. و واقعا حالا فهمیدن این که چی فکت تاریخیه چی داستانه خیلی کار راحتی نیست، یعنی حداقل برای من راحت نیست. خلاصه ولی این آقا کوتاه حکومت کرد و بدون جانشین مرد و بعدش هم یه مقدار درگیری شد و آخرش مروان که اونم از همون خانواده بود ولی از یه شاخه دیگه، یعنی اونم از بنی امیه بود، آمد و کار از اینجا رفت در شاخه مروانی ها. و در این شاخه مروانی ها یک خلیفه هست که فکر میکنم دومین خلیفه مهم امویانه. امویان تا زمان پنجمین امپراتورشون سکه ضرب نکرده بودن. این یک نکته مهمی بود و هست که بعداً هم خیلی مسئله ساز شد. الان باعث شده تاریخ قرن اول بعد از اسلام از نظر بعضی از مورخین کم اعتبار بشه، به خاطر اینکه حاکمین مسلمان تا مدت‌ها سکه ضرب نکرده بودن. از پیغمبر و 4 خلیفه راشدین و بعدم معاویه و یزید و معاویه و مروان، یعنی جامعه اسلامی، حکومت اسلامی 9 تا حاکم دیده به خودش بدون اینکه سکه‌ای به نامشون بخوره، بدون اینکه واحد پول خودشون داشته باشن. همون سکه های ایران ساسانی و بیزانس بود، همونا رو استفاده می‌کردن تا حکومت رسید به عبدالملک مروان. عبدالملک مروان دومین امپراتور مهم امویه بعد از معاویه، پنجمین امپراتوره
و در دوران خلافتش چه کارهایی کرد که باعث شد که میگن بنیانگذار نوین خلافت اموی ایشون بود در شاخه مروانی. مثل اینکه سکه ضرب کرد، یک سکه طلایی ضرب کرد، اول با نقش خودش خلیفه ایستاده بدون تاج با شمشیر با یه نقش لا اله الا الله، تو بعدن هم نقش خودش رو حذف کرد، تو سکه های بعدش چیزای قرآنی و اینا نوشتن این ور رو، هم پشت سکه هم روی سکه. سکه هاش هم الان هست در موزه دانشگاه آکسفورد هست. درهم و دینار از اونجا وارد شد به عنوان واحد پول عربی، فکر میکنم اولین واحد پول عربی هم هست. زمان همین عبدالملک هم هست که زبان دیوان عربی میشه. تا اون موقع دیوان هر ملتی، اینا خب ملت مصری بودن، شام بودن، ایران بودن، هر کدوم زبان خودشون در دیوانشون بوده، ولی زمان ایشون عوض میشه، عربی میشه. امروز وقتی تاریخ‌دانا میخوان تاریخ صدر اسلام رو بررسی بکنن، نهاد سیاسی دینی که درست شده رو بررسی بکنن، نقش عبدالملک مروان براشون خیلی برجسته است. هم واحد پول درست کرد برای مسلمونا، هم مکه رو دوباره گرفت برای امویان. مکه شورش شده بود، قیام شده بود، اونجا حجاج رو فرستاد با منجنیق کعبه رو ویران کرد. اون عبدالله زبیر رو که اونجا حکومت درست کرد تو همون مسجد الحرام انگار گردن زد، مسجد الحرام رو آتیش زد، کنترل مکه رو اینطوری گرفت دست خودش. واقعا بعد از معاویه مهمترین خلیفه امویانه و نقشش در تاریخ اسلام هم شاید از اونی که الان فکر میکنیم بیشتر باشه. حالا شاید بعداً به ایشون برگردیم. یک اتفاق مهم دیگر زمان ایشون معماری اسلامیه. اونم زمان عبدالملک مروان اتفاقای مهمش افتاد. نکته بعدی اینه اموی‌ها پایه‌گذار معماری اسلامی بودن. یا عنوان اولین امپراتوری عربی اسلامی یک چیزهایی رو اینا پایه‌گذاری کردن که بعداً موند در این فرهنگ. مثلا در معماری متأثر از فرهنگ‌های معماری ایرانی و بیزانسی و رومی و اینها یک معماری تازه‌ای درست شد که بعضیاش امروز هم هست و بعضیاش هم خیلی معروف امروز. مهمترینش قبة الصخره است در بیت المقدس در اورشلیم که اونم زمان همین عبدالملک مروان درست شد. قبة الصخره یک گنبدیه بالای صخره‌ای. درستم معلوم نیست راستش که چرا اونجا ساختن اینو. داستانش اینه که شب معراج پیغمبر اسلام از همین سنگ به آسمان ها رفت و اینا، ولی خب نکته اینه که اینجا مسجدی نبود. یک مسجد الاقصی اینجا بود. خیلی هم الان با مسجد الاقصی اشتباه میگیرن تصویر این گنبد رو، ولی این اون نیست. اساساً وقتی که این گنبد رو اینجا ساختن اینجا مسجد نبود. بعضیا میگن عبدالملک اینجا برای اینکه در مقابل مکه و مدینه یک شهر مقدس سومی رو علم کنه و اعتبار و حرمت اون دوتا شهر رو منتقل کنه یه مقدار به اورشلیم، اینجا رو این بنا رو اینجا ساخت. مسجد الاقصی، البته مسجد الاقصی مسجد دوره دیگه، مسجد دور قبلا اینجا ساخته شده بود، بعدا هم یه مسجد کوچیکی بالای همین ساختن، مسجد الصخره. ولی خلاصه این بنا موند و تا امروز هم هست و میدونیم که خب اورشلیم هم بیت المقدس یک شهر مهمیه. قبلا برای یهودی ها و مسیحی ها شهر مهمی بود. اصلا بعضیا میگن عبدالملک میخواست که مسلمون ها هم در این شهر یک مکان مقدسی داشته باشن. بالاخره این باعث رونق بیشتر اون شهر هم میشه، سود و منفعت بیشتری هم خواهد داشت و خلاصه اونجا این رو میسازن. مسجد الاقصی رو هم گسترش میدن. یک نمونه دیگر معماری زمان اموی که اونم یا زمان عبدالملک یا زمان پسرش شروع میشه، مسجد جامع اموی، اونم در دمشق، اونم امروز هست. اینم جاش فکر میکنم یه بازیلیکایی بوده زمان رومی ها، بعد به جاش کلیسا آمده و بعد این مسجد رو ساختن. 2 سال مالیاتی رو که از شام میگرفتن هزینه ساختن این مسجد کرد. اینا بناهای معماری که مثلا اون موقع میساختن و تا الان مونده، اینا خب هزینه سنگینی برای حکومت داشته، ولی اینا ابزار پروپاگاندای حکومت هم بوده دیگه. میدونیم چطوریه. چند سال واقعا باید مثلا مالیات مصر و مالیات شام رو، جاهای پردرآمد رو میدادن که بتونن یک همچین بنایی بسازن و ساختن. و این مسجد اموی هم یکی از آثار هنری درخشان مال دوره امویان. به جز این مسجدها کاخهای مهمی هم ساختن، از کاخ سبزی که با مرمر سبز معاویه در دمشق ساخت تا کاخهایی که در پالمیرا ساختن، با سبک بیزانسی در جاهای دیگه در همین شامات کاخهایی ساختن، در عراق کاخهایی ساختن، تا در اندلس اسپانیای امروز مسجدها و بناهایی ساختن که هرچند بعضیاش بعداً کلیسا شد،
ولی اثرش به عنوان یادگاری اون امپراتوری و اون دوران هست، تا همین امروز هم هست. در تونس هم هست یک دروازه‌ای هست که اونم مال زمان عبدالملک مروانه، اولین آثار نمونه معماری اسلامی. عمر ابن عبدالعزیز توی این خلیفه های اموی یه مقدار متفاوت بود. کسی بود که گفتیم خیلی فرق بود بین مسلمان و غیر مسلمان، عرب و غیر عرب. این کسی بود که در زمانش وضع رو برای مثلا مسلمان های غیر عرب و مثلا ایرانی هایی که مسلمان شده بودن راحت تر کرد. کسی بود که گفت جزیه رو مثلا نمیخواد بدین، شرط گذاشت، گفت مثلا اگه کسی نماز میخونه دیگه نمیخواد مالیات اضافه بده. چیزایی بود که برای ایرانی ها مهم بود. یه مقدار مدارایی بود. جلوی دشنام گرفتن به علی رو که جزء سنت بود اون موقع گرفت. زمین‌هایی رو، فدک رو که مثلا مال علویان بود بهشون برگردوند. اموال بنی امیه رو یه مقدار میگفت به ناحق جمع شده به بیت المال برگردوند. با خوارج گفتش که اینا قبلا جنگ بود همش و اینا، گفتش که تا شمشیر بر نداشتن من با اینا مدارا میکنم. یه مقدار سعی کرد با بخش‌های مختلف جامعه اسلامی ارتباط مثبتی ایجاد بکنه. فتیله جنگ و لشکرکشی رو اینا رو کشید پایین، برد بیشتر به سمت باثبات کردن وضع داخلی و یه خورده سیاست‌های عادلانه تر گذاشتن. و از نظر معنوی هم یک بازگشتی انگار به اصل اسلام توش داشت. خلیفه عابد و زاهدی بود و ازش نامه‌ها و سخنان حکمت‌آمیز و مثلا رفتار زاهدانه و از اون چیزا نقل میشه که خب مثلا سیره و مناقب عبدالعزیز نوشتن. چیزی نیست که برای خلفای دیگه اموی از این چیزا شما ببینید. خلاصه اینم یک نکته مهمه، یه خلیفه اینطوری همینها داشتن. نکته مهم دیگه، شاید مهمترین ویژگی برجسته اموی ها، اینکه سرزمین‌های اسلامی رو اینها خیلی بزرگ کردن. جنگ‌های مسلمان‌ها و بیرون آمدن مسلمان‌ها از شبه جزیره البته از زمان خلفای راشدین شروع شد. امویان ادامش دادن. هم بالاخره دنبال منابع جدید بودن مثل امپراتوری‌های دیگه، هم می‌خواستن اسلام رو گسترش بدن، هم پیشروی به سمت شرق داشتن، یعنی شرق ایران و شرق ایران از خراسان. زمان عبدالملک مروان یک سرداری داشتن که حاکم فارس شده بود. زمان معاویه سمرقند و بخارا و اینجاها رو گرفتن. بعدن زمان عبدالملک مروان یک سرداری حاکم فارس بود، از طرفش رفتن پاکستان رو گرفتن. پاکستان امروز و اون موقع هند بود دیگه. سرزمین سند رو گرفتن. از این طرف هم به سمت غرب یعنی به سمت اروپا دیگه، برن به سمت بیزانس، به سمت مرکز بیزانس قسطنطنیه استانبول، و بعدم برن به سمت اروپا. جایزه اصلی ولی قسطنطنیه بود، مرکز امپراتوری روم، قدرت بزرگ دیگر دنیا. هم اهمیت نمادین داشت، مرکز قدرت مسیحی بود که مسلمان‌ها می‌خواستن بگیرنش. هم اهمیت ایدئولوژیک داشت، حدیث میگفتن از پیغمبر که مسلمان‌ها باید برن بگیرن قسطنطنیه رو. هم از نظر استراتژیک مهم بود، تنگه بوسفور نشسته لب ورودی دریای مدیترانه و حالا بالا دریای سیاه، و هم به خاطر تجارت در خود مدیترانه. قسطنطنیه هاب تجاری بود، کنترل تجارت مدیترانه رو میگرفتن دستش و خود مدیترانه دریایی از ثروت جدید بود دیگه. و از همه اینا گذشته یادمون باشه مسلمان‌ها امپراتوری ساسانی رو شکست داده بودن. اگر بیزانس رو هم کامل شکست میدادن عملاً بخش بزرگی از دنیا رو گرفته بودن دیگه. یعنی سرنوشت دنیا واقعا ممکن بود یه طور دیگری باشه. اصلا یه اهمیت امویان هم در همین کارهایی که کردن و کارهایی که می‌خواستن بکنن و نشد. اونم اثرهای خیلی ماندگاری داشت در دنیا. استانبول رو، قسطنطنیه رو 2 بار خیز برداشتن اینها بگیرن. یه بار زمان معاویه، یه بارم 50 سال بعد از معاویه. هر بار چند سال محاصرهش طول کشید و نتونستن شهر رو بگیرن. گرفتن قسطنطنیه آرزویی بود برای مسلمان‌ها که موند تا 700 سال بعد عثمانی‌ها برآوردش کردن. منتها قسطنطنیه رو نتونستن بگیرن، ولی خب بیزانس ضعیف شده بود و جاهای دیگری رو که قدرت داشت و حکومت مستقر داشت، با ثبات داشت روش، اینا رفتن گرفتن، از فرصت استفاده کردن و از همون جاها شروع کردن پیشروی کردن به سمت اروپا. این کاری بود که امویان کردن. وقتی میگیم رفتن مصر و از اونجا رفتن به شمال آفریقا و به سمت مغرب و مراکش امروز و بعد از اونجا نهایتاً به اسپانیا و به پرتغال و به فرانسه. البته میگیم شمال آفریقا رو گرفتن، یه ذره نگرفتن دیگه. زمان معاویه اینا یه مقدار مصر رو گرفتن، زمان یزید نتونستن پیشروی کنن، یه مقدار مغرب رو گرفتن، بعد دستشون در اومد، خیلی درگیری ادامه داشت. نهایتاً
بعد از 70 سال زمان ولید بود که تونستن بقیه نقاط مغرب رو بگیرن و کار رو تموم کنن، راه رو پیدا کنن به سمت اروپا، به سمت اندلس، اسپانیا، بیان از کوههای پیرنه رد بشن، بیان بالا برن به سمت بقیه اروپا، یه بخشایی از فرانسه رو بگیرن. ولی خب دوران قدرت امویان دیگه به سر آمده بود، مشکلات داخلیشون هم زیاد بود، خلفاشون هم ضعیف بودن، هم پیشروی متوقف شد، هم یک سری از جاهایی که گرفته بودن از دستشون در آمد. حالا ما یه خورده داستان اینو تو قصه فرانسه هم شنیدیم، بعدا هم دوباره باز بیشترش رو جاهای دیگه خواهیم شنید. اینم میدونیم که بعد از این که امویان سقوط کردن، یعنی عباسیان آمدن جای اینا رو گرفتن، حکومت امویان در اسپانیا، در اندلس ادامه داشت. یکی از مهمترین تنگه‌های استراتژیک دنیا اینجاست دیگه، تنگه جبل الطارق بین مدیترانه و اقیانوس اطلس. رو نقشه که ببینی میگی لابد تو اسپانیاست دیگه، ولی نیست. حالا این جزء خاک انگلیسه که اینم حالا داستان جداییه که سرش هم دعواست واقعا، چرا انگلیسه باید بمونه واسه یه جای دیگری. ولی حالا ما اینجا با اسمش کار داریم. جبل الطارق، طارق همون چیزیه که وصلش میکنه به داستان امویان. طارق ابن زیاد که به احتمال زیاد عرب هم نبوده، اصلا همدانی بوده یا حالا آفریقایی بوده، یکی از موالی بوده به هر حال. ولی طارق ابن زیاد کسیه که در 711 میره، از اونجا وارد اندلس میشه و اونجا رو برای امویان میگیره. اینطوریه که در نیمه اول قرن هشتم اسپانیا در واقع از دمشق اداره میشده. بعدم گفتیم بنی امیه حکومتش به دست عباسیان تمام میشه. یک تعدادی از اینا به فرماندهی عبدالرحمن پا میشن میرن اسپانیا و اونجا حکومت امویان اندلس رو راه میندازن، اصلا مستقل از حکومت اسلامی عباسیان این طرف، و تا قرن 11 هم اونجا هستن و حکومت میکنن و اونم حالا یه دوران خیلی مهم و جالبی که باید بهش بپردازیم. ولی یه چیز خیلی مهم یادمون نره، ما درباره همه که صحبت میکنیم سعی میکنیم یه نگاهی به تاریخ ایران هم داشته باشیم. امپراتوری ساسانی در ایران برافتاده بود قبل از اینکه اصلا امویان بخوام به قدرت برسن، اما اینطوری نبود که زمان امویان یک حکومت مرکزی مقتدر اسلامی عربی بر همه ایران شهری که همشون مسلمان هستن حکومت بکنه. اینطوری نبود. اولا که یه بخشایی از ایران مخصوصا خراسان تا زمان امویان دست مسلمان‌ها نیفتاده. خراسان هم که میگیم خراسان امروز ندیگه، خراسان بزرگ اون روز، یعنی بزرگتر از خراسان و افغانستان، خراسانی که از هند و سیستان و بلخ و جیهون و ماوراءالنهر و ترکستان و همه اینا توشه. بخش‌های از این خراسان رو امویان بودن که آمدن و برای مسلمان‌ها گرفتن. بعد اعراب مسلمون به تعداد زیاد آمدن ساکن شدن در خراسان. مثلا در دوره اموی انقدر مهاجرت زیاد شد که میگن در خراسان، در مناطق شرقی ایران، هیچ شهر و روستایی نبود که توش عرب ها نباشن و اینطوری عرب و عجم آمیختگی پیدا کردن. حالا ایرانی ها اصلا راضی هم نبودن از حضور عرب ها به خاطر اینکه عرب بر عجم برتری داشت تو اون سیستم و ایرانی ها جزء موالی بودن و اینها. بعدش هم خراسان از سرزمین های عرب دور بود، حاکمش معمولا برای اینکه خراج بیشتری بگیره فشار بیشتری هم می آورد، خشونت زیادی هم داشت، شکایت از امویان اینجا خیلی زیاد بود، شورش خیلی زیاد بود، سرکوب خیلی زیاد بود و اینقدر خلاصه این داستان ناراحتی ها پیش رفت و بالا گرفت. نهایتا سر و کله ابو مسلم خراسانی پیدا شد و نهضتی را انداخت که آخرش رسید به پیروزی عباسیان و کار امویان رو ساخت. این خراسان، حالا این بهانه است دیگه که بعداً باید بسیار درباره‌اش صحبت بکنیم، سرزمین بسیار ثروتمندی بود، هم منابع طبیعی خیلی زیاد داشت، کشاورزی میشد، دامداری میشد کرد، دامداری میشد کرد، تجارت میشد کرد، در شهرهای مختلفش کالا تولید میشد و وضع اقتصادیش خلاصه خیلی خوب بود. و این باعث شد که عرب‌هایی که آمده بودن ساکن شده بودن اینجا، خیلیشون دست از جنگ و شمشیر زدن برداشته بودن، شده بودن کشاورز و دامدار و اینها. یه ماجرای دیگه هم اونجا این بود که خراج رو اشراف ایرانی جمع می‌کردن و در نتیجه یک همدستی بین اشراف ایرانی و این حاکمان عرب به وجود آمده بود و با هم اومده بودن یه طرف خط. عربایی که حالا ساکن ایران بودن و باید خراج میدادن، همراه با ایرانیایی که موالی بودن و باید خراج میدادن، یه رفتن اون طرف خط. اختلاف عرب و عجم بود، نه که نبود، بود، ولی یه مسئله دیگه، نارضایتی طبقاتی هم اینجا به وجود آمده بود که توی اون نارضایتی حتی عرب‌های ساکن ایران هم بودن. این برای بنی امیه دردسر رو
دوچندان هم کرده بود. حالا در مورد اوضاعی که بعد از آمدن امویان به ایران پیش آمد یه خورده بحث و نظر واقعا زیاده. اغلب منابع درباره این صحبت میکنن که عربا برخوردشون با ایرانیا بد بوده، اینا رو پستر از عرب‌ها میدیدن و میدونستن و درباره این نوشتن که چقدر به خاطر همین ایرانی‌ها از عرب‌ها متنفر شدن، چقدر مشکل داشتن و بعداً هم به محض اینکه تونستن علیهشون شورش کردن. اصلا ماجرا جزئیات بیشتری هم داره. ایران خود با بیزانس وضعیتش فرق می‌کرد. امویان از هر دو اینها داشتن سرزمین می‌گرفتن، ولی توی ایران تغییر کردن حکومت خیلی مسئله بغرنج‌تری بود تا اون دنیای مسیحی، چون در ایران دین و دولت از هم جدا نبودن. در دنیای مسیحی اینا نهادهای کم و بیش از هم جدایی بودن. مسیحی‌ها خیلی نگران نبودن که حالا دینشون رو هم از دست بدن وقتی حکومت میره. میتونستن مسیحی باشن حتی اگه حکومتشون عرب مسلمان. ولی در ایران ساسانی‌ها اصلا از مقام مذهبی ساسانیان به مقام سیاسی رسیده بودن، اینطوری که من میفهمم، و در نتیجه تبعات فتوحات امویان برای اونایی که در ایران بودن فرق میکرد با اونهایی که مثلا در امپراتوری روم و بیزانس و اینها بودن. ولی همه این مسئله مشکل و گرفتاری و سختی نبود. این جمعیت عربی که آمده بودن و ساکن شده بودن، اینا قاطی شده بودن با جمعیت ایران. عرب‌ها داشتن حکومتداری رو شروع می‌کردن که سنتش رو هم نداشتن، باید می‌ساختن. یک بخشی از این ساختن رو بر پایه فرهنگ جامعه میزبان، فرهنگ ایرانی انجام دادن. یعنی اینطوری فرهنگ ایرانی یه بخش‌هایش نه تنها نابود نشد، بلکه زنده موند، رفت در دل فرهنگ عربی، فرهنگ اونها رو هم تغییر داد. جشن‌های ایرانی مثل نوروز و جشن سده و مهرگان و اینها رفت توی دستگاه خلافت. حاکم هم خوشش میومد، بالاخره به این مناسبت میومدن بهش یه هدیه چیزی هم میدادن. نشانه‌های ماندگاری این جشن‌ها رو میشه دید، چون که توی دوره خلافت عباسی هم اینها برگزار میشه، نام برده میشه از این سه تا جشن. بجز این آیین‌ها و جشن‌ها و اینا، اینم هست که از نظر اجتماعی هم اینا با هم قاطی میشن، هم با هم تجارت میکنن، هم حالا جلوتر با هم ازدواج میکنن و بچه دار میشن و خلاصه دیگه اون فاصله کم کم یه مقدار از بین میره. برای همینم رد دیوان سالاران ایرانی رو در دستگاه اموی میبینیم، در سکه ضرب کردنشون میبینیم، در این سیستم برید که راه انداختن با الهام گرفتن از همون چاپارخانه هایی که در ایران بود، در آرایش نظامی لشکرشون. این سیستم برید چیز جالبی، البته از زمان هخامنشیان بود سیستمش، سنتش در حکومت ایرانی قدیمی تر از زمان ساسانیان. یک سیستم ارتباطی که بتونه توی امپراتوری به اون عظمت اطلاعات جابجا کنه، دستورات رو فرامین ببره از ولایات به مرکز، یک شبکه‌ای که مشخص هم است برای امپراتوری بزرگ چقدر مهمه دیگه. این رو از ایرانی ها گرفتن، از دیوان سالاری مصر هم گرفتن، از دیوان سالاری بیزانس هم چیزهایی گرفتن، ولی بخش شرقی حکومتشون دست ایرانی ها بود. مهارت ایرانی ها در دبیری، در کتابت، در سرپرستی بخش‌های دیوانی و مالی، اینها در دستگاه اموی موند. اصلا خیلی هاشون اسمای ایرانی داشتن، به فارسی تسلط داشتن. امویان حالا میخواستن یا نمیخواستن خیلی کار دیگری نمیتونستن بکنن. بر همین هم بود که زمان عبدالملک اومدن زبان رو عربی کردن که بقیه رو از نظام دیوان سالاری خودشون بیرون بکنن. منتها اینطوری که به نظر میرسه حداقل درباره ایرانی ها خیلی موفق نبود. آخرین نکته‌ای که درباره امویان خوبه که بگیم اینه که اینها زمینه ساز عصر طلایی تمدن اسلامی شدن. تمدن اسلامی یه دوره درخشانی داره، دوره درخشان شکوفایی علم و دانش و فرهنگ و هنر داره، عصر طلایی بهش میگن، از قرن 8 میلادی تا قرن 16. این در دوره عباسیان اتفاق میفته که زبان علم و دانش و فرهنگ دنیا میشه زبان عربی. کسایی ظهور میکنن حکیم هستن، علامه هستن، به خاطر اینکه در چند رشته از فلسفه و پزشکی و نجوم و الهیات و اینا عالمن، دانشمندن. این اتفاقات زمان امویان نیفتاد، ولی زمینه سازیشون موقع انجام شد، چون اون امپراتوری بزرگ اسلامی عربی که بعداً درخشش فرهنگ اسلامی توش اتفاق افتاد، اون رو امویان شکلش دادن. زمان اینها بود که عرب‌ها راهشون به سرزمین‌های مختلف باز شد، تنوع زیادی از فرهنگ و علم و دانش و هنر اینا به هم وصل شدن. عرب‌ها از هر کسی یه چیزی یاد گرفتن، با دنیای مواجه شدن از دانش و فرهنگ
و چون تونسته بودن بهش مسلط بشن کم کم زبان خودشون رو کردن زبان مسلط بر علم و فرهنگ. اصلا زبان این مناطق یکی شد، زبان تا حد زیادی زبان نوشتن و علم توی اینها یکی شد و همین زمین چینی ها بود که کمک کرد که عباسیان یک حکومت قوی وقتی ساختن شرایط برای رشد علم و فرهنگ رو تونستن فراهم بکنن. میگن علم و هنر و فرهنگ و اینها زمانی شکوفا میشه که ثبات باشه، آرامش بر سرزمین حکم فرما باشه، آشوب و ضعف اقتصادی و سیاسی و اینها نباشه. امویان دوره پر آشوبی داشتن، دوره ضعیف، دوره‌های ضعیفی هم داشتن، ولی بعد از این زمینه رو فراهم کردن، میشه حداقل اینطوری گفت، چیز خیلی مثبت بخوایم بگیم براشون، زمینه ای رو درست کردن که بعداً در دوره عباسی تونست عرصه‌های مختلف این رشد رو ببینه. در دورانی که علم و فرهنگ در اروپا فرصت رشدی نداره، داره سرکوب میشه به نام دین، دوره دوگماتیسمه و اون موقع دیگه حالا مسلمان‌ها هر روز شکوفاتر میشن و دانش رو جلو میبرن و بعدها همین پیشرفت‌ها پلی میشه، دوباره اروپا صعود میکنه و پیشرفت‌های مختلف در همه زمینه‌ها و ادامه داستان رو که میدونیم. سقوط امویان چطوری اتفاق میفته؟ همون نقطه‌های ضعفی که گفتیم از اول داشتن، مسئله جانشینی، مسئله مشروعیتی که نداشتن، این تبعیض‌هایی که توی سیستمشون داشتن، سرکوب و کشتن شیعیان و خوارج و گروه‌های دیگه و اینا، گروه‌های ناراضی ازشون زیاد بودن، درگیری توی خودشون هم زیاد بود و بعد از خراسان در ایران هم شورش شد و نهضت ابومسلم و مخالفان امویان در ایران و عراق هم بهشون پیوستن و حالا یک روایتایی هم هست که در کوفه هم شبکه‌ای علیه اینا بود و اینها. حالا اینا داستانایی که بعداً باید برگردیم جای دیگری ببینیم. مسئله قصه اینه که کانون قصه یا خراسان بود یا خراسان شد و از اونجا اول رفتن مرو رو گرفتن، کم کم شهرهای دیگری از ایران رو گرفتن، بعد عباسیان وارد صحنه شدن و آمدن جلو و آخرین خلیفه اموی رو شکست دادن و اونم فرار کرد و نهایتاً کشته شد و افتاد حکومت دست عباسیان و دوران امویان این طرف دنیا تمام شد. حکومتی از امویان در اسپانیا ادامه داشت، داستان اون هم شنیدنیه و حالا امیدوارم که یک روزی به اون هم بپردازیم.